چند روز به انتشار طرح روی جلد مجله آمریکایی نیوزویک بسیار رو متعجب کرد، طرحی که در پس زمینه اون عکس بزرگی از آیت الله علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی ایران دیده میشد که روی اون با تیتر درشت نوشته شده بود اگر ایران سقوط کند داعش دوباره ظهور میکند. این طرح سالهای زیادی رو در ذهن خوانندگان مجله ایجاد کرد، حتی بعضی گفتند که ممکن است این طرح غیر واقعی باشد و دستکاری شده، ولی طرح واقعی است و پشت اون هم مقاله با همین مضمون هست. با نویسنده این مقاله گفتگو میکنیم. اول گزارشی داریم از مهدی بگی. داعش، گروهی که در اوج قدرتش حدود 5 سال پیش بیش از 100,000 کیلومتر مربع از خاک عراق و سوریه را در اختیار داشت تا توانست سر برید، آواره کرد، تجاوز و شکنجه کرد و یک عالمه ویرانی جبران ناپذیر بر جا گذاشت. بالاخره 4 سال جنگ پرهزینه نتیجه داد و داعش در عراق و سوریه شکست خورد. بسیاری در جبهه های مختلف مدعی شکست دادنش بودند، از رئیس جمهوری آمریکا در کاخ سفید گرفته تا فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران، ادعایی که حالا این بار به شکل دیگر روی جلد مجله نیوزویک مطرح شده با این عنوان: اگر ایران سقوط کند داعش دوباره ظهور می کند، با عکس رهبر ایران در پس زمینه. طرحی ساده اما جنجالی، طرحی که شاید در نگاه اول این را به ذهن تداعی کند که نیوزویک می خواهد به حکومت ایران اعتبار بدهد و قدرتگیری احتمالی داعش را به سقوط حکومت ایران پیوند بزند. زمان انتشار این طرح و مقاله مرتبط با آن هم در خور تأمل است، همزمان با ناآرامی‌های آبان ماه در ایران و سرکوب‌های بعد از آن. چه چیزی باعث شده که نیوزویک حرف از سقوط ایران بزند و ارتباط دادن آن با ظهور داعش به چه معناست؟ نویسنده مقاله نیوزویک نوشته بالا گرفتن اعتراض‌ها در ایران و یا دخالت خارجی عمده منجر به قدرت گرفتن دشمن بزرگتری به نام داعش می‌شود. در جای دیگری از این مقاله از قول عباس اصلانی، محقق میهمان در مرکز مطالعات استراتژیک خاورمیانه در استانبول، نوشته هر گونه سقوط و یا تضعیف ایران باعث بی‌ثباتی بیشتر در منطقه می‌شود. این نگرانی مخالفان داخل ایران هم هست. مقاله مفصل است و جزئیات زیادی دارد، اما انتقادها به این طرح جلد نیوزویک و ایده‌ای که مقاله مرتبط با آن بیان می‌کند زیاد بوده. بعضی از کاربران شبکه‌های اجتماعی گفتند حکومت ایران به نیوزویک پول داده تا چنین ایده‌ای را برایش تبلیغ کند. عده‌ای دیگر مقاله نیوزویک را سطحی و مانند حرف‌های فرماندهان سپاه پاسداران توصیف کردند. پیغام هشداری است برای اهل شرک و رده، برای مجوس و روافض. ایران از 5 سال پیش و با شدت گرفتن تهدید داعش مستقیما وارد این جنگ شد. حدود 2 سال پیش قاسم سلیمانی، فرمانده سپاه قدس، از نابودی قریب الوقوع داعش خبر داد. اون انتقام کمتر از 3 ماه دیگر اعلام پایان داعش و حکومت داعش در این کره خاکی خواهد بود. به 3 ماه هم نرسید که خود آقای سلیمانی پایان داعش را در نامه‌ای به رهبر ایران اعلام کرد. شما ملاحظه کردید این چند توطئه پی در پی که در این منطقه آمریکا و صهیونیسم و ارتجاع عرب و دیگران به وجود آورده بودن همه با اقتدار جمهوری اسلامی نابود شد، از بین رفت. مقام‌های حکومت ایران همواره آمریکا و تعدادی از کشورهای منطقه را باعث به وجود آمدن داعش معرفی کردند. آنها حتی به نقش عملیات نظامی آمریکا، مخصوصاً بمباران هوایی سنگینش در شکست دادن داعش اشاره‌ای نمی‌کنند. در هر صورت مسلماً قدرت گرفتن داعش که یک گروه افراطی سنی است به نفع حکومت شیعه ایران نیست، مخصوصاً در عراق که مرز مشترک زیادی با ایران دارد. خصومت آمریکا و برخی از قدرت‌های منطقه مانند عربستان با ایران بر کسی پوشیده نیست.
اما تا چه حد احتمال سرنگونی حکومت ایران وجود دارد و آیا با تضعیف و سقوط این حکومت داعش دوباره ظهور می کند؟ سوال هایی که جوابشان نیازمند بررسی معادله های پیچیده سیاسی و نظامی در خاورمیانه است. مهدی بیگی، بی بی سی. تام اوکانر نویسنده نیوزیک از نیویورک با ماست. آقای اوکانر، داعش مهار شده مثل قبل نیست، حتی بعضی ها میگن که به تاریخ پیوسته. چطور تصور میکنید یا به این نتیجه رسیدید که تضعیف جمهوری اسلامی باعث تقویت داعش میشه؟ به همون دلیلی که شما هم گفتین، داعش به صورت قابل توجهی به واسطه ائتلافی که نقش عمدهش رو آمریکا داشت، ولی خب به واسطه نقش ایران تضعیف شده. ولی خب اونها همچنان به دنبال فضا برای عملیات خودشون هستند و تضعیف دولت ایران، تضعیف جمهوری اسلامی یک فرصت بزرگی برای داعش خواهد بود که خودش رو در یک منطقه جدیدی وارد کنه، تبلیغات و پروپاگاندای خودش رو دوباره مطرح کنه، و نه فقط به خاطر اینکه گروه های سنی و گروه های عرب جدایی خواه هستند بین مرز عراق و مرز افغانستان، این منطقه باز خواهد شد به عنوان یک جور بزرگراهی برای داعش که بتونه در اون خودش رو تقویت کنه. و من با صحبت با ایرانی ها و همینطور با بررسی ژئوپلیتیکی مسئله به این نتیجه رسیدم که تضعیف یا سقوط حکومت ایران اون فضایی که داعش به شدت بهش نیاز داره رو براش فراهم خواهد کرد. این فرض شما در صورتی درست خواهد بود که ایران تبدیل بشه به یک سوریه دیگه؟ آیا منظورتون این است؟ به نظر من یک دولتی مثل یا گروهی مثل داعش نمیتونه مثلا تهران رو بگیره یا کل کشور رو بگیره. من چنین چیزی نمیگم، اما اگر که حکومت ایران سقوط کنه در یک سری مناطق جنگی، مناطق نزاع، درگیری‌های قومی، درگیری‌های مذهبی، فرقه‌ای رشد خواهند کرد. در واقع یک جور دولت در داخل دولت. و خب سوریه میتونه مثالی از اون باشه. قبل از مثلا سال 2015 در جایی که دیدیم تقریبا کشور رو داعش گرفته بود، یک حکومت در داخل حکومت داشتیم. بنابراین یک شرایط شبیه به سوریه. بله شما درست میگین، طبیعتا وضعیت ایران خیلی متفاوته با سوریه، ولی خب من تردید دارم، یک مقدار اکراه دارم از اینکه اینها رو به موازات هم با هم مقایسه کنم. ایران دوران جمهوری اسلامی دوران سخت زیادی دیده، مثلا یک جنگ 8 ساله رو پشت سر گذرونده. چی باعث شده که اصلا به این موضوع فکر بکنید که فروپاشی حکومت هم یکی از گزینه هاست؟ همونطور که من در این مقاله میگم، هیچ کسی که من باهاش صحبت کردم نبوده، چه از ایرانی های داخل ایران یا کارشناسان در واشنگتن یا در نیویورک، هیچ کدوم از این افراد واقعا انتظار نداشتن که در آینده نزدیک جمهوری اسلامی سقوط کنه. اما با وجود این، ما همونطور که در گذشته نیوزویک گزارش داده، در تابستان گذشته یک گزینه بود برای دونالد ترامپ که به ایران حمله نظامی کنه، و ما الان به مرحله رسیدیم که تنش‌ها انقدر قوی هست که ممکنه که این رویارویی به واقعیت بپیونده. و در داخل ایران هم خب دیدیم نارضایتی ها رو، و بعد اون پاسخ بیرحمانه جمهوری اسلامی، و البته تحریم ها رو هم داریم. بنابراین باید از این صحبت دربارش صحبت کنیم. آیا انتظار داریم که این اتفاق بیفته؟ نه اصلا نه. من فکر می کنم که جمهوری اسلامی از این طوفان هم جان به سلامت به سر خواهد برد، اما خب در نهایت ممکن این اتفاق بیفته. ایران در حال حاضر تحت فشار خیلی زیادی است و ما نمیدونیم که در آینده چطور واکنش نشان خواهد داد به این فشارها. بسیاری میگن که این مقاله شما یا تفکری از این دست هدفی جز این نداره که فشارها رو از جمهوری اسلامی برداره. به نوعی در دام حاکمیت افتادید، اینطور فکر نمی کنید؟ I mean, I
من هیچ رابطه با هیچ دولتی ندارم و اینها. من یک چیز رو بگم، من خیلی متشکر و قدردان هستم بابت این توجهی که به این مقاله شده و این مکالمه هایی که در پی داشته. این در واقع هدف ژورنالیسم و روزنامه نگاری است. ما میخوایم که بحثی رو مطرح کنیم، گفتگوهای رو ایجاد کنیم و مردم با اون تعامل داشته باشن. از این نظر خیلی هم عالیه. ولی اینکه آیا دولت A یا دولت B موافق اینه یا مخالف با کار منه، این واقعا من این رو قضاوت رو به عهده افکار عمومی میگذارم و همه حق دارن که عقیده خودشون داشته باشن و واکنش خودشون داشته باشن و من استقبال میکنم. ولی خب شما اوضاع ایران رو دنبال میکنید، فکر نمیکنید که این حرف ها باعث رضایت فرماندهان سپاه میشه یا دقیقاً چیزی است که اونها میخواند از رسانه‌های غربی بشنوند؟ دوباره بگم، اگر سال 2002 بود و من داشتم درباره این می‌نوشتم که مثلا اگر عراق سقوط کنه القاعده برمیخیزه و به نفعش میشه، خب اون وقت چی؟ من این رو بر اساس گفتگوهایی که با افراد زیادی داشتم نوشتم. اگر من می‌نوشتم اون زمان که مثلا اگر اون زمان به من متهم می‌کردن که خب داری به نفع صدام حرف می‌زدی، خب اون وقت چی؟ بنابراین نمیشه مقاله رو ننوش به واسطه برخی از واکنش های برخی از گمان زنی ها. تام اوکانر نویسنده ارشد از نیوزویک از شهر نیویورک آمریکا با ما. خیلی ممنونم از حضور شما در برنامه.